الو؟ الو؟ راکشی؟ شما؟ تو راکشی هستی نه؟ شما کی هستی؟ همونیم که همه شب از دلتنگت بیدار میمونم و صبح زود از خونه بیرون میزنم تو فقط یه لحظه تو رو ببینم. همونیم که به خاطر تو حاضرم جونمو بدم. همونیم که به خاطرت غذا جلوم سرد میشه. همونیم که همیشه چشم به راهتم. همونیم که دست به سیاه‌سفید نمیزنم ولی به خاطر تو حتی حاضرم ناودون رو تمیز بکنم. آره شناختی دختر دماغو؟ وای خدا. دیگه بس کن اشرت، برو استراحت کن. اشکال نداره مامان، وقتی خوابتون برد میرم تو اتاقم. باشه. تو چرا هنوز نخوابیدی؟ فردا برای مدرسه نمیتونی بیدار بشی؟ رفته بودم بخوابم، داداش دوام کرده من انداخت بیرون، به هم میگه برو پایین بخواب. چرا پسر؟ مگه آقازاده پشت بومو به اسم خودش زده؟ پای گوشی پچ پچ حرف میزنه، بعدش هم هی لبخند میزنه. به به برادر شوهر داره با بشرا خانم حرف میزنه. زن داداشون بالشو بدین. باشه الان میدم. بگیر. دیگه بس اشرت، بهتره تو هم بخوابی. چشم. شماره ما از کجا آوردی؟ دیگه جوینده یابنده است. البته اگه از ته دل جوینده باشی. واسه چی زنگ زدی؟ 2 سوال داشتم. چی؟ اول اینکه اون روز برای کمک کردن به من چرا گفتی از پشت بوم فرار بکنم؟ اگه گیر میافتیدی کتک میخوردی یا بابا پلیس رو صدا میکرد. آخه وارد شدن به خونه یکی دیگه اونم از بالای دیوار جرم کمی نیست. آره اینو که میدونم، واسه همین دارم میپرسم که تو چرا میخواستی به هم کمک کنی؟ همینجوری؟ خیلی خوب، سوال بعدی تو میپرسی یا گوشی رو بذارم؟ روز بعدش تو حیاط خونمون تو لباشک انداخته بودی. کی؟ خودتو به اون را نزن. تو برام پیام گذاشته بودی که یعنی خونمون اومدی و میخواستی منو ببینی. اما متاسفانه خونه نبودم. اگه خیال پردازی میکنی کاری از من بر نمیاد. دیگه قطع میکنم. باشه حداقل یکی از سوالمو جواب بده. اون روز چرا به هم کمک کردی؟ دلم واسه سوخت. کار خدا رو ببین. اون روز یکی دلش برام سوخت و منم همون لحظه عاشقش شدم.